به نام خداوند جان و خرد. رادیو مهر تقدیم می کند برنامه‌ای که در آن میشنوید صدای بارش باران بهار و احساس میکنید بوی نمی خاک را. کاشانه مهر. کاشانه مهر، جایی که در آن روح تازه می شود و زندگی با همین فراز و نشیبش جریان دارد. همراه ما باشید تا بروی زندگی لبخند بزنیم. کاشانه‌تان پرمهر. السلام علیکم همراهان خوبی رادیو مهر. زندگی زیباست ای زیبا پسند، زنده اندیشان به زیبایی رسند. از اینکه در این لحظه شنونده برنامه کاشانه مهر هستید بسیار خرسندیم و امیدواریم تا پایان برنامه ما را همراهی کنید. سعیده عبدالله‌زاده هستم. برنامه کاشانه مهر را تقدیم شما مهربانان می کنیم. امیدوارم موردی پسندتان باشد. حتما در طول زندگی خود با کودکی روبرو شده اید که پیوسته دست در بینی هستند یا با موهای خودشان بازی می کنند. دندانهایشان را روی هم فشار می دهند و یا ناخنهایشان را می خایند. این عادتهای عصبی می تواند دلیل‌های زیادی داشته باشد، مانند کنجکاوی، تقلید، اضطراب و بی‌حوصلگی. اگر اصلاح و درمان به موقع انجام نشود، ممکن است این رفتار در بزرگسالی نیز ادامه پیدا کند. در جریان رشد کودک، فشارها و تغییرات مختلف او را تحت تاثیر قرار می دهد. هرچند که ممکن است گاهی این مسائل از دید والدین پنهان بماند، ولی در قالب علائم بیرونی همچون جویدن یا خاییدن ناخن خود را نشان می دهد. البته توجه کنیم که اگر عادت جویدن ناخن در کودک شما شدید نیست و تنها در هنگام تماشای تلویزیون و یا در شرایط خاصه و یا زمانی که از چیزی نگران است این کار را می کند، هیچ جای نگرانی نیست و احتمالاً با افزایش سن این عادت کودک ترک خواهد شد. اما وقتی عادت ناخن جویدن کودک طولانی‌تر از حد معمول و به شکل‌های غیر عادی ادامه پیدا کند، برای مثال به خودش آسیب بزند و یا در همه وقت این کار را تکرار کند، باید فکری اساسی کرد. برای کمک و ترک عادت ناخن جویدن کودک، ابتدا باید بررسی کرد که چرا کودک ما این کار را می کند. جویدن ناخن یک عادت نامناسبی است که سبب‌های بسیاری دارد، مثل تقلید کودکانه از دیگران. اما عوامل روانشناختی دیگری مثل استرس، نگرانی، اضطراب، بیش فعالی
و خلق و خوی غیر متمرکز مثل بچه هایی که همیشه در جنب و جوشند و کمی سردرگم و عصبی‌اند تأثیر گذار است. گاه مشکلات دیگری مثل کمبود توجه یا اختلال و اضطراب جدایی که معمولاً در سن 2 تا 3 سالگی رخ می دهد می تواند باعث ناخن جویدن در کودکان باشد و از علتهای دیگری ناخن خاییدن که بیشتر در کودکان 5 تا 8 سال دیده می شود می تواند به وسواس فکری، عقب ماندگی ذهنی و مشکلات افسردگی مثل اینکه کودک به خاطر پایان بودن خودباوری و اعتماد به نفس مورد تمسخر دیگران قرار گیرد اشاره کرد. و اما درمان آن روش‌های معمول همچون آغشته کردن ناخن و ماده‌های بدطعم مثل تندی، تلخی و یا تنبیه یادآوری کردن کودک برای خاتمه بخشیدن به ناخن‌خواری وجود دارد. و خب گاهی هم تأثیرگذار است، اما سختگیری بیش از اندازه احتمال دارد که اضطراب را افزایش دهد و مشکل را بدتر کند. چیزی که مهم است این که تغییر عادت اساس درمان رفتاری خواهد بود. و اجزای اصلی تغییر عادت عبارتند از آموزش، آگاهی و آرامسازی. پس والدین عزیز تا می توانید با فرزندانتان دوست و رفیق باشید و هرگز نگویید که او کودک است و نمی فهمد. زمانی که حس رفاقت بین شما و فرزندتان شکل گرفت، فرصت مناسب برای آموزش، آگاهی و آرامسازی صورت می گیرد. در بسیاری موارد با صحبت کردن و رفع مشکل از ریشه و همچنین داشتن صبر و دادن فرصت و زمان به کودک برای ترک عادت و مشغول ساختن فرزند به یگان نمود فعالیت‌های هنری، ورزشی و سرگرمی این مشکل حل می شود. پس شاد باشید و بخندید و همیشه امیدتان به خدا باشد. خدا یار و نگهدار عزیزان.